جنبش مکن، هوشیار باش. ذل الهی، عالم پناه، شهنشاه جلال الدین محمد اکبر. کجا هست شیخو؟ مانسنگ اناکلی. عشق را 700 پرست و هر پری، از فراز عرش تا تحت الثری. شرح عشق گر من بگویم بر دوام، صد قیامت بگذرد عمر. یک دو سه چهار. چرا فراموش کردی که او یک کنیز است؟ ولی قابل آن است که ملکه شود، ملکه هندوستان. قسم به دولت هند عظیم اینطور نخواهد شد. قسم به جمال انارکلی این چنین خواهد شد.